این را معنا کردن بزرگان مثل علامه مجلسی دیگران در شیعه از زمان امام حسن و امام حسین علیهم السلام، حضرت سجاد بعد، حضرت باقر، حضرت صادق، در زمان ائمه همش یه اختلافاتی در داخل شیعه بوده، یه نزاعهایی، یه اختلافاتی. وقت از همه این اختلافات در شیعه از همش اشد که شیعه زیادی در این اختلاف گمراه شدن قصه واقفیه بوده که واقفیه با شهادت حضرت کاظم علیه السلام و امامت حضرت رضا علیه السلام شروع شد و خیلی از شیعه معتقد شدند که حضرت کاظم علیه السلام از دنیا نرفتن و امام رضا علیه السلام فعلا امام نیستن. اینجور معتقد شدن دهها و صدها، چون یه چند تا از علمای مهم شیعه، علی ابن ابی حمزه بطائنی و زیاد قندی و اون اولش یکی دیگه هم بود، اینا واقفی شدن و حضرت جواد علیه السلام این واقفیت شکوندن در ائمه علیه السلام علیهم السلام. اون که از همه برکتش بیشتر بود در چارچوبه تشیع حضرت جواد بودن علیه السلام که این خلاف عظیم رو شکوندن.